تو این ویدیو قراره در مورد نقشه ها صحبت کنیم بچه ها. خب به صورت کلی خود نرم افزار بخشایی داره که شما میتونید این موارد رو کاستومایزش کنید و بتونید حالا از سرویس های رایگان مثل مپ باکس استفاده کنید واسه یه بک‌گراند نقشتون. البته بک‌گراند های مختلفی داره ولی شاید نیاز باشه شما بک‌گراند ها رو تغییر بدید. تو قدم دوم توی ویدیو بعدی میریم برای استفاده کردن از فایل هایی مثل شیپ فایل ها، KML و KMZ هایی که خروجی نرم افزارهای GIS هستن و ببینیم اینا رو چجوری نرم افزار تابلو میشناسه. خیلی راحت براتون تشخیص میده اون پلیگون هایی که دارید و براتون روی نقشه قرار میده. تو قدم اول که این ویدیو هستش ما خود نقشه رو به صورت خود مپ و فید مپ با همدیگه میبینیم، بک‌گراندش رو تغییر میدیم یا میایم از یک سرویسی مثل مپ باکس استفاده میکنیم برای نمایش خود پلیگون ها و مناطقی که روی نقشه باید برای ما نمایش بده. محدودیتی توی استفاده از پلیگون ها بچه شما ندارید و خیلی راحت میتونید کارها رو انجام بدیم. خب لایه های مختلفی هم نرم افزار تابلو براتون پوشش میده که میتونید تا 5 تا 7 تا لایه رو کامل اضافه کنید. البته اگر این لایه ها دوچار این بشه که کاربرتون نتونه سنس دقیقی از ویژوالتون داشته باشه، خب پیشنهاد من اینه که تعداد لایه هاتون رو زیاد نکنید. اگر نیاز دارید که حتما تعداد لایه های زیادی نمایش بدید توی 2 تا ویژوال مپ این کار رو انجام بدید که اون سنس دقیقاً به کاربر انتقال داده بشه و بتونه درک دقیقی از اون چیزی که شما میخواید بهش نمایش بدید رو ببینه. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو چک کنیم. همونجور که دارید میبینید ما توی بخش دیتا هامون بعضی از دیتا هامون مثل پستال کد، مثل کانتری ریجن، مثل سیتی، استیت پروینس داریم نگاه میکنیم که تایپشون یه کره زمین قرار داده که تایپ ژئومتری هستش و از جنس ژئو هستن. روش کلیک میکنیم روی تایپش. اینجا نگاه کنید جیوگرافیک رولش روی استیت پروینس هستش. روی هر کدوم از اینها بچه شما میتونید ژئوگرافیک رول رو تغییر بدید. اگر نرم افزار تشخیص نداده خب به صورت کلی تشخیص درستی میده، اما اگر جای اشتباه کردی 1% شما میتونید از بخش ژئوگرافیک رول این کار رو به راحتی انجام بدید. بخش ایمیج رول هم داره که برای نمایش عکساست، اونم که داستانش حالا متفاوته و تو ویدیوهای بعدی حتما در موردش صحبت میکنیم. نکته که وجود داره شما فقط کافی یک دابل کلیک روی استیت پروینس انجام بدید و خود نرم افزار به صورت کلی میاد اون نقاط رو پیدا میکنه و نمایش میده، داره نقشه رو برای ما نمایش میده که من اینجا میتونم میزان فروشم رو روی سایز و سایز رو یک مقدار بزرگتر، یعنی هرچی سایز بزرگتر باشه فروش من بیشتر هست، و مثلا خودش رو هم سیلز رو هم روی رنگ قرار بدیم همونجور که تعریف کردیم. یه طیف رنگی که قبلا تعریف کردیم اینجا هم داره برای ما همون رو نگه میداره و اعمال میکنه که خیلی ساده دارید میبینید. لایه اول قبل از اینکه ما بخوایم بریم وارد تب مپ بشیم که خودش انواع مختلف زیر مجموعه آپشن ها داره، ما اینجا توی شومی یه خود مپ رو داریم، یه بخش مپس، سیمبل مپس و مپس رو میزنید که به صورت فیل براتون پر میکنه که شما به راحتی میتونید این موضوع رو ببینید.
البته خیلی از جاها این بک‌گراند ها رو برمیدارن و اون لایه های عقب رو برمیدارن که خود نقشه بمونه. خب به صورت کلی یک سیمبل داریم، یک خود مپ داریم. سیمبل رو میزنیم دور برمیگرده به حالت اولش. میبینید دقیقاً چیزی که شما نیاز دارید ازش استفاده بکنید. خب میریم وارد مبحث مپ میشیم از بالا، از منوی بالا. یه گزینه داره بک‌گراند مپ که اینجا شما بک‌گراند مپتون رو مشخص میکنید که من الان به صورت نورمال هستش، دارک به صورت دارک هستش، به صورت استریتس که خودش نمای جالبی میتونه بهتون بده. باز هم بریم جلوتر ببینیم چه نمای دیگه ای داره. آوتدورز هم دقیقا همین جوری انواعش داره که شما میتونید نسبت به داشبورد این موضوع رو قرار بدی برای استفاده کاربره. یه ستلایت داره که به صورت ماهواره‌ای نگاه میکنه. بچه زوم هیچ مشکلی نداره، شما به راحتی میتونید زوم بکنید. البته انواع زوم ها رو داره. این نسبت به این سرعت اینترنتتونه. اگر اینترنتتون سرعتش کمه یا سروری دارید که دسترسی به اینترنت نداره، میتونید حالت آفلاین رو انتخاب بکنید که اینجا دیگه نیازی به لود نقشه نداره. وقتی آفلاین رو میزنی یک اروری بهتون میده که میگه آقا من نمیتونم اینو نمایش بدم چون آفلاینم. فیکس میکنی اینجا به صورت آفلاین داره بهت نمایش میده. خب آفلاین آنلاین یه بخشی داره بچه ها added mapbox map added WMS map سرویس هایی که به صورت GIS دارن ارائه خدمات میدن، manage maps و set as default. من میام از گزینه added mapbox map استفاده میکنم. خب کادری باز میشه، میگه اسمش رو بده، من میگم بزن نیو، یک URL شما نیاز دارید. حالا از وبسایتی که توی یک لاگین ایجاد میکنید، یک اکانت فری ساخته میشه که به صورت محدود خود سایت مپ باکس بهتون اجازه میده که از مپش، از اون ویژگی هایی که روی مپ باکس هست استفاده بکنید. بریم با همدیگه این موضوع رو هم ببینیم. من لاگین بکنم. همونجور که میبینید من تو سرویس مپ باکسم بچه ها و از این سرویس دارم استفاده میکنم. نقشم رو نگاه کنید، بک‌گراند کلی رو من به صورت سبز قرار دادم و تنظیماتی که میخواستم رو اعمال کردم. شما میتونید تنظیمات از اینجا تغییر بدید، اون مپی که مد نظرتون هست رو بیارید، حالا با اون شکل و شمایل و اون طیف رنگی که نیاز دارید. وقتی ساختید از گزینه شیر استفاده میکنید، اینجا روی گزینه آخر کلیک میکنید و از این منوی پایین تابلو رو انتخاب میکنید. حالا اینتگریشن URL رو کپی میکنید. کپی که کردید میایید توی نرم افزار تابلو و همینجا پیستش میکنید و اوکی. وقتی اوکی رو میزنید دیگه با اون بک‌گراند داره براتون نمایش میده، اونی که توی مپ باکس درست کردید. دقیقاً چیزی که من اونور درست کردم. خب اگه بخوایم برگردیم به حالت دیفالت کاری نداره، اینجا عوضی میتونیم منیج بکنی اگر چند تا داشتی از کدوم استفاده بکنه. اینجا گزینه ست از دیفالت داره که به صورت دیفالت دیگه از این گزینه توی نقشه هاتون استفاده میکنه. حالا من هر کدوم رو که انتخاب بکنم فرقی نمیکنه، همون رو داره برای من نگه میداره و من دارم ازش استفاده میکنم. این از گزینه مپ باکس. حالا یه گزینه دیگه وجود داره که شما میتونید از این نقشه بهتر استفاده بکنید. خب بک‌گراند ایمیج که از اسمش مشخصه، ژئو کدینگ که خب میتونید ایمپورت بکنید کاستوم ژئو کدینگ ها رو از نرم افزاراتون، کد خاصی، خروجی خاصی که بهتون میده. ادیت لوکیشن، اینجا لوکیشن هایی که بهتون داده توی نقشه ایران اینجا خیلی برای ما استفاده داره، در موردش خیلی میخوایم صحبت بکنیم ولی خب الان کلا داره میشناسه. اینجا هم نگاه کنید، اونایی که نشناخته رو شما میتونید سرچ بکنید یا نه
میتونی بیای اینجا و یک لاتیتیود لانگیتیود بدید، بهش طول و عرض جغرافیایی بدی، خودش میتونه بره براتون پیدا کنه و بیاره نمایش بده. گزینه بعدی background layers هستش که لایه های مختلف رو براتون نمایش میده. من همه لایه ها رو برمیدارم و از همینجا هم بچه شما میتونید بک‌گراندتون رو اگر دوست داشتید تغییر بدید. من کلا برمیدارم همه لایه ها، این لیرز مختلف، لایه های مختلف رو و اوکی. خب همونجور که دارید میبینید خروجی آخر نگاه کنید، خود نقشه رو داره فقط به من نمایش میده. خیلی جاها شما نیاز دارید که فوکس روی یک بخش از نقشه باشه، بک‌گراند زیاد چیز مهمی نیست که به راحتی میتونید این کار رو انجام بدید. اما لایه های مختلف چی؟ مثلا من بیام اینجا سیتی رو اضافه کنم، به محضی که میکشی لایه بعدی رو هم بهش اضافه میکنه. نقاط رو میبینید اینجا یه بخشی اومده میگه order city، اینجا میگه state province که من میتونم اینو بکشم درک کنم بالا قرار بدم، نقاط میره زیر، یا میتونم برعکس کار کنم بگم نه نقاط بالا باشه. حالا برای نقاط شما میتونید رنگ مختلفی انتخاب بکنید، هر رنگی که دوست داشتید میتونید انتخاب بکنید. حالا من بذارمش رو حالت مشکی. سایزش هم دوباره همونجوری میتونید سایز بدید، سایزش رو بزرگ کوچیک کنید، فرقی نداره. اینم از مبحث نقشمون. شما لایه های بیشتری میتونید قرار بدید، مثلا پستال کد رو هم بیاید قرار بدید. خب اینجا یه مقدار دیگه اون نقشه از اون حالتی که من میخوام داره خارج میشه، یعنی مقدار زیادی اطلاعات رو من روی نقشه نشون دادم که درکش برای کاربرم سخت داره. پس ما از این گزینه استفاده میکنیم. اگر خواستیم توی 2 تا نقشه جداگونه استفاده میکنیم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.